This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 22. شدن، رسیدن. خوابیدن. 1. من دیوانه شده بودم. 2. تو چرا اینقدر گیج شده بودی؟ 3. او از عصبانیت سرخ شده بود. 4. ما از گرسنگی بی‌طاقت شده بودیم. 5. شما از سرما کبود شده بودید. 6. آنها از گرما بیهوش شده بودند. 7. ماهی در هوای گرم خیلی زود فاسد می شود. 8. وقتی که به خانه رسید من تقریبا نصف غذایم را خورده بودم. 9. بعضی از آدم‌ها زود ناامید می شوند. 10. همیشه قبل از باران هوا ابری می شود. 11. همه جا سکوت بود و او در تختش آرام خوابیده بود. 12. ما پیش از شما به ایستگاه اتوبوس رسیده بودیم. 13. نامه پدرم تا آن لحظه به دست من نرسیده بود. 14. شما شب معمولاً چه ساعتی می‌خوابید؟ 15. آنها تا ساعت 2 بعد از نصف شب نخوابیده بودند. 16. وقتی که هوا طوفانی شد من هنوز به ایستگاه قطار نرسیده بودم. 17. شما تازه از راه رسیده بودید که نامه او رسید. 18. شوهرم ساعت 12:15 به خانه رسید و من تا این لحظه نخوابیده بودم. 19. تو این موضوع را قبلا به من نگفته بودی. 20. من تازه خوابیده بودم که صدای ضعیفی به گوشم رسید.